سلام، من حسام هستم و امروز سه تا از ارزون ترین گوشی‌هایی که میتونید توی بازار خریداری بکنید، سه تا از اسمارت فون هایی که خب اندروید روشون نصبه و پایین ترین قیمت ممکن رو توی بازار دارن رو با هم قراره که نگاهی بهشون بندازیم. هر سه تای اونها از برند نوکیا هستن، نوکیا C1، C2 و C3 با قیمت 1500, 1800 و 2500. اونها رو میتونید خریداری بکنید. میخوایم بپردازیم به اونها و ببینیم که چه تفاوتی داره وقتی که ما میایم هزار تومان هزینه میکنیم برای یه گوشی بسیار با کیفیت با دوربینای بسیار فوق العاده و وقتی که خب حالا به هر دلیلای مختلف میتونه داشته باشه. ممکنه بودجه‌مون محدود باشه که خب در همین حد بتونیم هزینه بکنیم یا هدف خاصی داشته باشیم. دانش آموزایی رو تصور بکنید که خب بودجهشون محدوده و میخوان یه گوشی هوشمند داشته باشن که بتونن کارشون رو انجام بدن، یا کسی رو در نظر بگیرید که داره توی اکوسیستم اپل کار میکنه، با iOS کار میکنه و به عنوان یه گوشی بکاپ نیاز داره که اسمارت فون ارزون داشته باشه که خب یه همچین گوشیایی قشنگ خوراکشه. یا برای هدیه دادن هم بد نیست. این گوشی‌ها میتونن هدیه‌های خوبی باشن، مخصوصا برای کسایی که خب یه مقدار سنشون بالاتره، چون کاربری خاصی قرار نیست که انجام بدن با گوشی. فوقش یه سری از شبکه‌های اجتماعی که خب قشنگ این گوشی‌ها میتونن اون رو هندل بکنن. برای اینکه بیشتر با اون آشنا بشیم خیلی سریع مشخصاتشون رو بهتون میگم تا ببینیم که با چیا طرفیم. نوکیا C3 رو داریم که 2 گیگ رم داره، ولی نوکیا C1 و C2 1 گیگ رم دارن که بعدتر میگم که این 1 گیگ رم داشتن باعث میشه که چه اتفاقی بیفته. هر سه تای اونها دوربین سلفی 5 مگاپیکسلی دارن، با این تفاوت که C3 یعنی گوشی که گرونتره دوربین پشتیش 8 مگاپیکسل برخلاف C1 و C2 که دوربین پشتیشون هم 5 مگاپیکسل. من سه تاشون هم تست کردم، نمونه عکساش رو دارید میبینید. به نظر من درسته که یه مقدار رزولوشن عکاسی با این دوربین بالاتره، ولی همچنان من فکر میکنم عکسایی که با گوشی C2 میتونید بگیرید بسیار عکس‌های خوبی هستند و در مقایسه با این دوتا من خودم به شخص C2 رو انتخاب میکنم. قرار نیست انتظار داشته باشید که بشه یه سری عکسای بسیار فوق‌العاده رو باهاش ثبت کرد. در همین حد که بتونید یه لحظه رو ثبت بکنید و تقریبا به خوبی بتونید این کار رو انجام بدید. بیشتر از اون، یعنی کاربری که بیشتر از اون جلب توجه میکنه، برقراری تماس تصویریه که خب هر سه تای اونها میتونن به راحتی این کار رو انجام بدن. یه نکته خیلی بانمک در مورد C1 و C2 وجود داره و اون اینکه دوربینای سلفیشون LED فلش دارن، یعنی میتونن وقتی که عکاسی سلفی میکنید فلششون هم روشن بشه و ترسناکتر از قبل به نظر برسید. خب جایی که نور کمه ممکنه که به درد بخوره، ولی خب C3 یه مقدار گوشی پیشرفته تریه، یه مقدار گوشی بروزتریه، پشتش سنسور اثر انگشت داره که خب امنیت گوشی رو بالاتر میبره. هر سه تای اونها از فیس آنلاک پشتیبانی میکنن و به راحتی با گرفتن گوشی جلوی صورتتون میتونید اون رو باز بکنید. خیلی روش امنی نیست، ولی خب خیلی جا میتونه به درد بخوره. توی تستی که من داشتم خیلی جالبه براتون بگم که گوشی C1 سرعتش از هر سه تا اینها بالاتره برای فیس آنلاک. برای خودم که خیلی جالب بود، اونی که از همه قیمتش پایین تره عملکرد سریعتری رو در این زمینه داره. خب میرسیم به سیستم عامل. اندروید 10 روی نوکیا C3 نصب شده و اندروید 9 نسخه گو روی C2 و C1. خب فرق نسخه گو با نسخه معمولی چیه؟ میخوام خیلی سریع بهتون بگم. یه پروژه عنوان شد به اسم اندروید وان که گوگل تصمیم گرفت برای گوشیایی که ارزون قیمتن اندروید وان رو عرضه بکنه و خودش آپدیت اونها رو ارائه بده. بعدتر اندروید وان با اندروید گو جاش رو عوض کرده. فرقش هم اینه که آپدیت به جای اینکه مستقیما از گوگل به خود گوشی برسه، میره سمت سازنده گوشی و سازنده اونها رو منتشر میکنه. حالا فرق اندروید گو با اندروید اصلی چیه؟ توی سه تا مورد متفاوتن. اولی اینکه ورژن اندروید گو میتونه خیلی بهینه‌تر روی گوشی‌هایی که رم اونها 1 گیگ و پایین‌تره کار بکنه، خیلی سریع‌تر عملکردش رو داره و تقریبا تجربه مشابهی رو بهتون میده وقتی که دارید از گوشی اندروید اصلی استفاده میکنید. نکته دوم یا ویژگی دوم اندروید گو اینه که فضای گوشی شما رو بهتر مدیریت میکنه یا استوریج منیجمنت بهتری رو داره. خود اندروید حجم کمتری از گوشی شما رو اشغال میکنه، چون اکثرا گوشی‌هایی که ارزون قیمتن فضای دیفالتشون پایینه. مثلا همین دو تا گوشی C1 و C2 16 گیگ فضای ذخیره‌سازی به شما میدن،
درسته که هر سه تای اونها رو میتونید به وسیله مموری میکرو SD افزایش ظرفیت بدین، اما خب داریم راجع به ظرفیت پیش‌فرض صحبت میکنیم. و نکته سومی که در اندروید گو وجود داره اینه که در واقع دیتا منیجمنت داره، یا اون دانلود هایی که توی اینترنت دارید رو یه مقدار میاد براتون کمک میکنه که بتونید مدیریت بکنید. مثلا وقتی که از پلی استور میخواید یه اپلیکیشن رو دانلود بکنید، بهتون نشون میده که چه حجمی از اون داره دانلود میشه، یا خود اپلیکیشن ها قبل از دانلود میرن توی سرور گوگل، اونجا فشرده میشن، بعد دانلود میشن، که خب همین موضوع باعث میشه که شما دیتا کمتری رو مصرف بکنید. اینا رو بهتون گفتم، ولی خب توی ذهنتون داشته باشید که تمامی اپلیکیشن هایی که توی نسخه اصلی اندروید قابل اجران رو میتونید توی اندروید گو هم داشته باشید بدون هیچ مشکلی. ولی خب خود گوگل یه سری از نرم افزارهاش رو مثل جیمیل، پلی استور یا فایلز رو نسخه گوش رو ارائه کرده که خب حجمشون پایین‌تره، یه سری از ویژگی‌هاش حذف شده اما همچنان قابل اجراست و هیچ مشکلی رو توی این زمینه نداره. این دو تا گوشی با اندروید گو عرضه شدن، C1 و C2، و توی تستی که من داشتم قشنگ میتونید کاراتون رو باهاش انجام بدید. فعلا حالا توی بلند مدت نمیدونم، ولی توی اون تایم کوتاهی که در اختیار من بودن این گوشی‌ها هیچ مشکلی رو نداشتم. انواع اقسام اپلیکیشن ها روش نصب و اجرا شدن. خب میپردازم به دیزاین این گوشی‌ها. یه نکته بانمک در مورد هر سه اونها وجود داره و اون اینکه همه اونها علاوه بر جک 3.5 میلیمتری که دارن، یه دکمه دارن سمت چپشون برای گوگل اسیستنت که من تستش کردم، قشنگ جواب میده و توی موقعیت‌های مختلف ریسپانسیو میتونید باش کار بکنید. فقط یه نکته راجع به گوشی C1 وجود داره و اون اینکه دیگه 3G 4G نیست. C2 و C3 4G دارن، ولی خب گوشی C1 از شبکه 4G ساپورت نمیکنه و باید به همون سرعت پایین بسنده بکنید. خب قیمتش خیلی پایینه، 1,500 برای یه گوشی واقعا قیمت پایینی. الان دیگه کف گوشیایی که شما بتونید باش کارتون انجام بدید همون پوکو M3 بود که بهتون نشون دادم توی اون ویدیویی که آنباکسش کردم، کامل بهتون توضیح دادم. میتونست کارا رو تا حدی انجام بده، ولی خب وقتی کمتر از اون دارید هزینه میکنید، انتظاراتتون هم باید منطقی باشه. من یادآوری میکنم که متوجه بشیم که با چه گوشیایی طرفیم. دیزاین خیلی خوبی دارن، بکشون پلاستیکیه. فقط یه موردی که وجود داره اینه که باتریاشون ریمووبل، یعنی این پشتشون باز میشه و شما میتونید باتری رو خودتون عوض بکنید. هر سه اونها 2 سیم کارتن، یعنی 2 تا سیم کارت پشتیبانی میکنن و یه جایگاه هم برای مموری میکرو SD دارن که بهش اشاره کردم. بعد از دیزاین میرسم به صفحه نمایشی که نوکیا برای این سه تا گوشی در نظر گرفته. یه صفحه نمایش 5.5 اینچی توی گوشی C1، یه صفحه نمایش 5.7 اینچ توی گوشی C2 که خب PPIش بیشتر از گوشی C3. یه نمایشگر 6 اینچی داریم که 270 PPI، در حالی که توی گوشی C2 به خاطر اینکه اندازه صفحه نمایش کوچیک‌تره، پیکسل دنسیتی بالاتری رو داریم، 280 PPI، بنابراین اون تصاویر و متون یه مقدار شارپ تر به نظر میرسه. در کل به نظرم این گوشی C2 اگر بخوایم انتخاب بکنیم بین این سه تا میتونه انتخاب خیلی منطقی باشه. قیمتش هم که بهتون گفتم 1,800. و خب نمایشگر گوشی C1 190 PPI که بین این سه تا یه مقدار ضعیف‌تر عمل میکنه، اما چون میگم سایزش کوچیک‌تره خیلی به چشم نمیاد. اگر بخوام راجع به وزنشون هم بهتون بگم، گوشی C1 155 گرمه، C2 160 گرمه و C3 که بزرگتر از همه اونها توی صفحه نمایش بزرگ داره 180 گرمه که باز هم از گوشی پرچمدار وزنش پایین‌تره. C1 که دیگه خیلی سبک جمع و جور. برای گوشی دوم واقعا گزینه خوبیه. اینکه میگم اگه گوشی اصلی دارید که خب کارتون رو به خوبی انجام میده، میتونید یه گوشی اندرویدی که جای مختلف لنگتون نظر، مخصوصا برای اپلیکیشن های ایرانی اگر کاربر iOS هستی، قشنگ به دردتون میخوره همچین گوشی جمع جوری. از بابت ظرفیت باتری هم که خیالتون راحته، 2500 میلی آمپر برای C1، 2800 میلی آمپر برای C2 و 3050 میلی آمپر یا 3040 اگر اشتباه نکنم برای گوشی C3 که خب یه روزو کامل باهاتون میاد.
اگر به عنوان گوشی بکاپ باشه بیشتر از یه روز میتونید روش حساب باز بکنید. ولی این که میگم گوشی بکاپ باعث نمیشه کسی بخواد اونا رو برای گوشی اصلی خودش انتخاب بکنه ناامید بشه. نه، کاراتون میتونید به راحتی روش انجام بدید. فقط یه سری محدودیت ها وجود داره که باید اونا رو بتونید مدیریت بکنید، باشون کنار بیاد. مثلا گیمینگ رو باید فراموش کنید. روی این گوشی ها نمیتونید گیمینگ رو داشته باشید، نمیتونید نرم افزارهای سنگین رو اجرا بکنید. یعنی باید اون کاربری که از گوشی انتظار دارید رو متصور بشید که چیه، بعد برید سمت اینا اونا رو بخواید خرید بکنید. اگر انتظاراتتون گیمینگ و نمیدونم اجرا کردن نرم افزارهای سنگین و مولتی تاسکینگ که کلا تعطیله توی این گوشی، چون اصلا پردازنده 4 هسته‌ای که توی هر سه اون وجود داره و اون رمی که وجود داره اصلا قابلیت این رو نداره که شما بتونید مولتی تاسکینگ رو داشته باشید. اینا رو اگر در نظر بگیرید میتونید که انتخاب خوبی رو داشته باشید. بهتون توضیح دادم در ابتدای ویدیو که بیشتر به درد چه کسایی میخوره و در کل با توجه به اون کانتکست و قیمتی که هر کدوم از اونها دارن و بازار هدفی که در نظر گرفته شده میتونن انتخاب‌های خوبی باشن. و به نظر من اگه قرار باشه که از این سه تا یکیش رو انتخاب بکنم، فکر میکنم که C2 بیشترین ارزش خرید رو داره، چون هم عملکرد دوربیناش عملکرد خوبیه، هم صفحه نمایشگری با رزولوشن بالا عملکرد بهتری داره، 4G رو ساپورت میکنه و میتونید انواع اقسام نرم افزارها رو توش داشته باشید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید تا به محض منتشر شدن ویدیوهای جدید اونها رو از دست ندید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق روند ادامه دار باشه. مرسی.